توی قرآن نوشته که زمین و آسمون اسم منو یعنی خداوند رو صدا میکنن، تسبیح منو میگن. نگاه کنید اینجا چند تا حیوانن که به واضح دارن میگن الله الله. من به هیچی کاری ندارم، فقط گذاشتم ببینید. شیره الله، این میمونه داره سجده میکنه، اینو کاری نداریم. بعدی گربه الله، صاحبش هم فهمیده الله. اینی کی؟ قرآن گذاشتم واسه گربه، چسبونده گوششو به قرآن. شیره الله. این یه آهو بالا سرشن، انگار افتاده توی تله، داره ذکر خدا رو میگه. اصلا من خودم کپ کردم. الله الله. شاید یه سریا بگن این داره همجور صدا